یه زمانی جوکر به عنوان سفیر رسمی ایران معرفی میشه. ماجرا از جایی شروع میشه که جوکر با نهایت خشونت رابین رو با دیلم میزنه و بعد توی یه انبار منفجرش میکنه. بتمن که از خشم دیوونه شده دنبال جوکر میگرده و با رد خون محلش رو پیدا میکنه. با عصبانیت میرسه اونجا و میخواد جوکر رو بکشه. اما همون موقع سوپرمن جلوشو میگیره. سوپرمن و چند نفر دیگه به بتمن میگن جوکر الان سفیر ایرانه و به خاطر مسئولیت دیپلماتیک هر نوع برخورد فیزیکی باش ممنوعه و این موضوع مسئله سیاسیه. بتمن اصلاً به حرفای سوپرمن توجهی نمیکنه و میگه برام مهم نیست، من خودم اینو میخوام. بعد به سمت سوپرمن حمله میکنه طوری که حتی ممکنه صورتشو خرد کنه، دستشو بشکنه یا بکوبتش به جدول خیابون. آخرش میره سراغ خود سفیر و جوکر با یه لبخند تمسخرآمیز فقط نگاهش میکنه و طعنه میزنه.